ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. شنونده های ارجمند، از گفتار پیشینمان یاد دارند که کیسرای نوشین روان برزوی نام پزشکی خیردمندی داشت. بار برزوی در کتاب قدیمه درباره گیاه جانبخش خواند که در کوه هند می رسته و مرده را زنده می کرده است. از این باب به شاه کیسرا گفت و با هدایت او به ملک هند رفت. سراسر کوهسار آن را کافت ولی اثر از آن گیاه نیافت. عاقبت پیر خیردمند به برزوی گفت که کوهی که او می جوید دانش است و آن گیاه جانبخش کتاب کلیله و دیمنه. کتاب است آن در گنجینه شاه هند که به هر کس دسترس نیست و خواندنش جز هوس. چون برزوی با نامه شاه ایران آمده بود، به کتابخانه رای هند راه برد و آن کتاب را به خاطره خویش سپرد. کتاب بسا به کیسرا پسند آمد و با فرمان او بزرجمهر آن را به پهلوی بازنوشت. بعداً از پهلوی به تازی، سپس از تازی به فارسی دری ترجمه شد و رودکی آن را به نظم درآورد. پس آن حکایت کردیم که شاه کیسرا به بزرجمهر بازوبندی گرانبهای داده بود. باره در مرغزار آن بازوبند کند و مرغ دشتی فرود آمده همه دانه های آن را خورد. شاه هدیه خویش را بر دست بزرجمهر ندیده خشمی شد و او را زندان کرد. این هنگام قیصر صندوقچه فرستاد که اگر آن را نگشاده بگویند که اندرونش چیست، باج فراوان خواهد داد، وگرنه ایران باید از روم دیگر باج نخواهد. چون شاه در این کار درماند، بزرجمهر را از زندان بازخواند و با دست خرد او راز صندوقچه را باز کرد و همه را به حیرت آورد. امروز ادامه داستان را بشنوید. گوینده ها نظر یزدانی، گلرخسار صفی، عبدالرشید خوجمقلوف و حاجی اسماعیل پیرمحمدزاده. گفتار اندر توقع نوشین روان. چنین بود تا گاه نوشین روان، همو بود شاه و همو پهلوان. همو بود جنگی و موبد همو هیر بد بود سپه بد همو.
به هر جای کارآگهان داشتی، جهان را به دستور نگذاشتی. ز بسیار اندک ز کار جهان، بد و نیک از او کس نکردی نهان. ز کارآگهان موبد نیک خواه، چنان بود که برداشت روز به شاه. که گاه گنه بگذرانی همه، به بد نام آن کس نخوانی همه. همان را دگر باره آویزش است، گنهگار اگر چند با پوزش است. به پاسخ چنین بود توقیع شاه، که آن کس که خستو بود بر گناه. چو بیمار زار است و ما چون پزشک، ز دارو گریزان و ریزان سرشک. به یک داوری او نگردد درست، روان از بزرگی بخواهیم شست. دیگر موبد گفت انوشه بدی، ز هر بد به هر سو به گوشه بدی. سپهبد ز گرگان برفت از نهفت، ز به شب در آمد زمان بخفت. بنه بر دیگر کیل او برهنه، همه باز گردد ز بهر بنه. به توقیع پاسخ چنین داد باز، که هستیم از لشکری بی نیاز. کجا پاسبانی کند بر سپاه، ز بد خویشتن را ندارد نگاه. دیگر گفت انوشه بدی جاودان، نشست و خور و خواب با موبدان. یکی مایور مالدار در است، که گنجش ز گنج تو افزون تر است. چنین پاسخ آورد کار رواست، که این افسری پادشاهی مراست. نگهبان گنج و روانش منم، بکوشم که آن را به افزون کنم. دیگر گفت که شهریاری بلند، انوشه بدی و از بدی بیگزند. اسیران رومی که آوردند، بس شیرخوار اندرون بردند. به توقیع گفت آنچه هستند خورد، ز دستی اسیران نباید شمرد. سوی مادرانشان فرستیم باز، به دل شاد و از خواسته بی نیاز. نوشتند کز روم 100 مایور، همه باز خرند خویشان به زر. اگر باز خرند گفت از هراس، به هر نامدار یکی باده کاست. فروشید و افزون مجویید نیست، که ما بی نیازیم از ایشان به چیز. به شمشیر خواهیم از ایشان گوهر، همان برده و بدره سیم و زر. بگفتند کز مایه‌داران شهر، 2 بازارگانند کز شب 2 بهر. یکی را سر اندر نیاید به خواب، از آواز مستان و چنگ و رباب. چنین داد پاسخ کز این نیست رنج، جز ایشان هر آن کس که دارند گنج. همه همچنان شاد و خرم زیید، به آزار باشید و به غم زیید. نبشتند روزی کنوشه بدی، همیشه ز تو دور دستی بدی. با ایوان چنین گفت شاه یمن، که نوشین روان چون کش آید دهن. همه مردگان را کند بیش یاد، پر از غم شود زنده را جان شاد. چنین داد پاسخ که از مرده یاد، کند هر که دارد خرد با نژاد. هر آن کس که از مردگان دل بشست، نباشد همان دوستی زان درست. یکی گفت که شاه کهتر پسر، نگردد همه گردی دادی پدر. بریزد همه بر زمین درم، که باشد فروشنده او دژم. چنین داد پاسخ که این نارواست، بها در زمین هم فروشنده راست. دیگر گفت که شاهی برتر منیش،
که دوری ز پیغاره و سرزنش، دل داشتی پیشتر پر ز شرم، چرا شد بدین سان به آزرم و گرم؟ چون این داد پاسخ که دندان نبود، مکیدن جز از شیر درمان نبود. چو دندان برآمد ببالید پشت، همه گوشت جویم چو گشتم درشت. یکی گفت گیرم که تو مهتری، برای و بدانش ز ما بهتری. چرا برگذشتی ز شاهنشهان، دو دیده برای تو دارد جهان. چون این داد پاسخ که ما را خرد، ز دیدار ایشان همه بگذرد. هوش و دانش و رای دستور ماست، زمین گنج و اندیشه گنجور ماست. دیگر گفت بازی تو ای شهریار، عقاب گرفته است روزی شکار. چون این گفت کو را بکوبید پشت، که با مهتری خود چرا شد درشت. بیاویز او را ز داری بلند، بدان تا بدو باز گردد گزند. کس از کهتران نیز در کارزار، فزونی نجوید بر شهریار. دیگر نامدار ز کارآگهان، چنین گفت با شهریار جهان. که شبگیر بر زین بشد با سپاه، ستاره شناس برآمد ز راه. چنین گفت که ای مرد گردن فراز، چنین لشکر گشن و این گونه ساز. چو برگاشت روی از در شهریار، نبیند کس او را بدین روزگار. به توقع گفتا که گردان سپهر، کشاده است با رای او چهر و مهر. به برزین سالار و گنج و سپاه، نگردد تباه اختری خور و ماه. دیگر موبد گفت که شهریار، چنین بود فرمان به یک روزگار. که مرد گزیند ز فرخ نژاد، که بر پادشاهی بگردد بداد. رساند بدین بارگه آگهی، ز بسیار و اندک بدی گر بهی. گوشسپان سرافراز مردی دبیر، سزد گر بود داد را دستگیر. چنین داد پاسخ که او را ز آز، کمر بر میان است دور از نیاز. کسی را گزینید کز رنج خویش، نپرهیزد و باشدش گنج خویش. جهان دیده مردی درشت و درست، که او رای درویش سازد نخست. یکی گفت سالار خالیگران، همه نالد از شاه و از مهتران. که چندان که او خود کند آرزو، بسازم نهم کاسه بر چار سو. نبوید نیازد بدو نیز دست، بلرزد بدو مرد خسرو پرست. چنین داد پاسخ که از بشخورد، مگر آرزو باز گردد به درد. دیگر گفت هر کس نکوهش کند، شهنشاه را چون پژوهش کند. که به لشکر گشن بیرون شود، دل دوست دانا پر از خون شود. مگر دشمن بد سگالد بدوی، به چاره بسازد بیاید بدوی. چنین داد پاسخ که داد و خرد، تن پادشاه را همه پرورد. اگر دادگر چند بی کس بود، ورا راستی پاسبان بس بود. دیگر گفت که ای با خرد گشته جفت، به میدان خراسان سالار گفت. که گر باز کرد او ز اسپ سوار، ندانم چه دید اندر آن شهریار.
چنین داد پاسخ که فرمان ما نورزید و بنهفت پیمان ما. بفرمودمش تا به ارزانیان کشاید در گنج سود و زیان. کسی که از دهش کاست باشد بکار بپوشد همه فره شهریار. دیگر گفت با هر کسی پادشاه بزرگ است بخشنده و پارسا. پرستار دیرینه مهرک چه کرد که روزیش اندک شد و روی زد. چنین داد پاسخ که او شد درشت بران کرده خیش بنهاد پشت. بیامد به درگاه بنشست مست همیشه جز از می ندارد به دست. ز کارآگهان موبد گفت شاه چراند سوی جنگ قیصر سپاه. نخواهد جز ایرانیان را به جنگ جهان شد به ایران بر از روم تنگ. چنین داد پاسخ که آن دشمنی طبیعی است و پرخاش آهرمنی. دگر باره برداشت مردی که شاه ز شاهان دگرگونه خواهد سپاه. کدام است چون بایدت مرد جنگ ز شیرانی اسب افکن و تیز چنگ. چنین داد پاسخ که جنگی سوار نباید که سیر آید از کارزار. همان بزمش آید همان رزمگاه برخشنده روز و شبان سیاه. نگردد به هنگام نیروش کم ز بسیار و اندک نباشد دژم. دیگر گفت که ای شاه نوشین روان همیشه بدی شاد و بختت جوان. به دربر یکی مرد بود از نسا پرستنده و کارداری بسا. درم ماند بر وی چو 300,000 به دیوان چو کردند با او شمار. نباید همه کین درم خورده شد رد و موبد و کوهبد آزرده شد. چو آگاه شد زان سخن شهریار که موبد درم خواست از کاردار. بفرمود کز خورده من مای رنج ببخشید چند مرو را ز گنج. دیگر گفت جنگ سوار بخست بدان خستگی دیر ماند و برست. به پیش صفی رومیان حمله برد بمرد و از آن کودکان ماند خورد. بفرمود کان کودکان را 4 ز گنج درم داد باید 1000. هر آن کس که شد کشته در کارزار و زو خورد کودک بود یادگار. چو نامش به دفتر بخواند دبیر درم پیش کودک بود ناگزیر. چنین هم به سال اندرون 4 بار ز گنجش درم داد باید 1000. دیگر گفت انوشه بدی سال و ماه به مرو اندرون پهلوان سپاه. فراوان درم گیرد کرد و نخورد پراکنده گشتند از آن مرد. چنین داد پاسخ که آن خواسته که از شهر مردم کند کاسته. از آن کس که بیستود بدو باز ده و از آن پس به مرو اندر آواز ده. بفرمای دار زدن بر درش به بینایی لشکر و کشورش. ستمگاره را زنده بردار کن 2 پایش زبر سر نگونسار کن. بدان تا کس از پهلوانان ما نپیچد دل و جان ز پیمان ما. چرا باید از خون درویش گنج که او شاد باشد تن و جان برنج. دیگر گفت که ای شاه یزدان پرست به در بر بس مردم زیر دست. همه دادده را ستایش کنند جهان آفرین را نیایش کنند. چنین داد پاسخ که یزدان سپاس که از ما یکی نیست اندر هراس. فزون کرد باید به دیشان نگاه اگر بیگناهند اگر با گناه. دیگر گفت که ای شاه با فر و هوش جهان شد ز شادی پر از نای و نوش. توانگر وگر مردم زیر دست شباید شود سر ز آوای مست. چنین داد پاسخ که اندر جهان و ما شاد بادا کهان و مهان. دیگر گفت که ای شاه برتر منیش همه عیب جویت کند سرزنیش. که چندین گزافه ببخشد ز گنج ز گرد آوریدن ندیده است رنج.
چنین داد پاسخ که آن خواسته کزو گنج ما باشد آراسته. اگر باز گیرم ز ارزانیان هم از سود فرجام گردد زیان. دگر گفت که شهریاری بلند، که هرگز به جانت مبادا گزند. جهودان و ترسا تو را دشمنند، درویند و با کیشی آهرمنند. چنین داد پاسخ که شاهی ستورگ، ابی زینهاری نباشد بزرگ. درم داد مردوی درویش را، بسی برد ویژه تن خویش را. دیگر گفت که نامور شهریار، ز گنجی تو افزون ز 300,000. چنین گفت کان هم به درمان ماست، به ارزانیان چیز بخشی سزاست. دیگر گفت که شاه نادیده رنج، ز بخشش فراوان تهی ماند گنج. چنین داد پاسخ که دستی فراخ، همی مرد را نو کند برگ و شاخ. جهاندار چون گشت یزدان پرست، برو برگشاید جهان هرچه هست. جهان تنگ دیدیم بر تنگ خوی، مرا آز و زفتی نکرد آرزوی. چنین گفت موبد که ای شهریار، قراخانی سالار 300,000. درم 20 از بلخی بامی برنج، سپرد و نهادیم یک سر به گنج. چنین داد پاسخ که ما را درم، نباید که گردد کسی زود جم. از آن کس که بیستود همو را دهید، ز گنجان چی خواهد بران سر نهید. که دردی دلی مردمی زیر دست، نخواهد جهانداری یزدان پرست. پی کاخ آبادی او برکنید، به گلبام او را توانگر کنید. شود کاخ ویران ورا رنج سود، بماند پس از رنج نفرین و دود. ز دیوان من نامی وی بیسترید، بدر بر چو او را به کس مشمرید. دیگر گفت که شاه فرخ نژاد، بسی گیری از جم و کاووس یاد. چنین داد پاسخ که آری رواست، جهان بر نیاکان ما برگواست. بدان گویم این تا پسی مرگ من، نگردد نهان افسر و ترگمن. دیگر گفت کز بهمنی سرفراز، چرا شاه ایران بپوشید راز. چنین داد پاسخ که او از خرد، بپیچد همه و از هوا برخورد. یکی گفت که شاهی کهتر نواز، چرا گشتی اکنون چنین دیر ساز. چنین داد پاسخ ابا بخردان، همانی مهم نیز با موبدان. چو آواز آهرمن آید به گوش، نماند به دل رای و با مغز هوش. بپرسید موبد ز شاه زمین، سخن راند از پادشاهی و دین. که بی دین نجوید بدی پادشاه، خردمند باشد برین بر گواه. چنین داد پاسخ که گفتم همین،
شنید از من این مردمی پاک دین. جهانداری بی دین جهان را ندید، وگر هر کسی دین دیگر گزید. یکی بت پرست و یکی پاک دین، یکی گفت نفرین به از آفرین. ز گفتار ویران نگردد جهان، بگویان چه رایت بود در نهان. چو بی دین بود پادشاه همچنین، نیابد به گیتی ز کس آفرین. بود دین و شاهی چو تن با روان، بدین هر دوان پای دارد جهان. یکی گفت که شاه خرم نهان، سخن راندی چند پیشی مهان. یکی آن که گفتی زمانه منم، بد و نیکی او را بهانه منم. کسی کو کند آفرین بر جهان، به ما باز گردد درودش نهان. چنین داد پاسخ که آری رواست، که تاجی زمانه سری پادشاست. جهان چون تن و شهریاران سرند، از ایرا چنان بر سران افسرند. دگر گفت که شاهی کهتر نواز، تو را پادشاهی و عمری دراز. بود روز 5 ای چراغی روان، که نامد برت موبدی موبدان. بگفتا بدین نیست آزار من، که او هست مشغول در کار من. یکی گفت که شاه خورشید فر، که چون تو زمانه نیارد دیگر. یکی مرد بینیم جوینده داد، که آید به درگاه هر بامداد. به یک ره نمی گردد از کاری اوی، ندانم که از چیست آزاری اوی. چنین داد پاسخ که اندر حجاز، ورا دوست برده است بیمر جهاز. بدو دادم همچنان من ز گنج، بدان تا روانش نباشد برنج. من از بهر این دارم او را بدر، که دزدی بیاید شناسد مگر. دیگر گفت که شاه فرخ نژاد، خداوندی بخشیش خداوندی داد. زگاهی کیومرث تا این زمان، چو تو شاه نسپرد گاهی کیان. بگفتا سپاسم بدین از خدای، که چونان بود چیز کو راست رای. گذشتم ز توخی نوشین روان، جهان پیر و اندیشه ما جوان. مرا طبع نشکفت اگر تیز گشت، به پیری چنین آتش آمیز گشت. همی گفتم این نامه را چندگاه، نهان بود ز کیوان و خورشید و ماه. چو تاجی سخن نامی محمود گشت، ستایش به آفاق موجود گشت. زمانه به نامی وی آباد باد، سپهر از سری تاج وی شاد باد. ز منبر چو محمود گوید خطیب، به دین محمد گراید صلیب. جهان بیستد از بت پرستان هند، به تیغی که دارد چو روشن پریند. کنون نامه شاه نوشین روان، بخوان و نگه کن به روشن روان.
پند دادن نوشین روان پسر خود هرمزد را. بفرمود کسری که آید دبیر، نویسد یک نامه دلپذیر. چنین گفت که نامه دلپسند، همه حکمت و دانش و رمز و پند. ز شاه سرافراز و خورشید چهر، مه است و به کامش گرایان سپهر. جهاندار با داد نیک و کنیش، فشاننده گنج بی سرزنیش. فزاینده نام و تخت قباد، گراینده تاج و شمشیر داد. که با فر و برز است و فرهنگ و نام، ز تاج بزرگی رسیده به کام. سوی پاک هرمزد فرزند ما، پذیرفته از دل همه پند ما. سزا دیدم این نامه بافرین، به فرزند پردانش پاک دین. ز یزدان بدی شاد و پیروز بخت، همیشه جهاندار با تاج و تخت. به ماهی خجسته و خرداد روز، به نیکختر و فال گیتی فروز. نهادیم بر سر تو را تاج زر، چنان هم که ما یافتیم از پدر. همان آفرین نیز کردیم یاد، که بر تاج ما کرد فرخ قباد. تو بیدار باش و جهاندار باش، خردمند و راد و به آزار باش. به دانش فزای و به یزدان گرای، که او باد جان تو را رهنمای. بپرسیدم از مرد نیکو سخن، کسی کو به سال و خرد بود کهن. که از ما به یزدان کی نزدیکتر، کی را نزد او راه باریکتر. چنین داد پاسخ که دانش گزین، چو خواهی ز پروردگار آفرین. که نادان فزونی ندارد ز خاک، به دانش پسندیده کن جان پاک. به دانش بود شاه زیبای تخت، که داننده باده و پیروز بخت. مبادا که باشی تو پیمان شکن، که خاک است پیمان شکن را کفن. به بادافره بیگناهان مکوش، به گفتار بدگوی مسپار گوش. به هر کار فرمان مکن جز بداد، که از داد باشد روانی تو شاد. زبان را مگردان به گردی دروغ، چو خواهی که تخت از تو گیرد فروغ. وگر زیر دست بود گنج دار، تو او را از این گنج بی رنج دار. که چیزی کسان دشمن گنج توست، بدان گنج شو شاد که از رنج توست. اگر زیر دست شود مایدار، همان شهریارش بود پایدار. همه در پناهی تو یابد نشست، اگر پرمنیش باشد در زیر دست. کی نیکی کند با تو پاداش کن، ابا دشمنی دوست پرخاش کن. وگر گردی اندر جهان ارجمند، ز رنج تن اندیش و درد و گزند. سرای سپنج است هر چون که هست، بدو اندر من نشاید نشست.
هنر جوی و با پیر دانا نشین، چو خواهی که یابی ز بخت آفرین. به دانش گرای و بدو شو بلند، چو خواهی که از بد نیابی گزند. گرامی کنان را که در پیش تو، سپر کرد جانی بداندیش تو. چو بر سر نهی تاج شاهنشهی، رهی بهتری باز جوی از بهی. همیشه یکی دانشی پیش دار، ورا چون روان و تنی خیش دار. بزرگان و بازارگانان شهر، هم از داد باید که یابند بهر. کسی کو ندارد هنر با نژاد، مکن زو بنیز از کم و بیش یاد. مده مرد بی عرض را ساز جنگ، که چون باز جویی نآید به چنگ. به دشمن سپارد ورا دوست دار، دو کار آیدت پیش دشوار و خوار. سلیحی تو در کارزار آورد، همان بر تو روز بکار آورد. ببخشای بر مردمی مستمند، ز بد دور باش و بترس از گزند. همیشه نهان دل خیش جوی، مکن رادی و داد هرگز بروی. همان نیز نیکی به اندازه کن، ز مردی جهان دیده بشنو سخن. بدین گیرا و بدین دار چشم، که از دین بود مرد را رشک و خشم. خزینه به اندازه گنج کن، دل از بیشی گنج بیرنج کن. به کردار شاهان پیشین نگر، نباید که باشی جز از دادگر. به نفرین بود بهر بیداد شاه، تو جز داد مپسند و نفرین مخواه. کجا آن سری تاج شاهنشهان، کجا آن بزرگان و فرخ مهان. از ایشان سخن یادگار است و بس، سرای سپنجی نماند به کس. گزافه مفرمای خون ریختن، وگر جنگ را لشکر آویختن. نگه کن بدین نامه پندمند، دل اندر سرای سپنجی مبند. بدین ما تو را نیکویی خواستیم، به دانش دلت را بیاراستیم. برای خداوند خورشید و ماه، برو دور کن دیو را دستگاه. بروز و شب نامه را پیش دار، خرد را به دل داوری خیش دار. اگر یادگار کنی در جهان، ز نامت بزرگی نگردد نهان. خداوند نیکی پناهی تو باد، زمان و زمین نیک خواهی تو باد. به کامی تو گردنده چرخی بلند، ذکردار بد دور و دور از گزند. نه غم را همی بر دلت راه باد، نه شادیت را دست کوتاه باد. زمانت تو را جاویدان بنده باد، سری بدسگالانت افگنده باد. به چرخ نهم اختری بختی تو، مه و مشتری سایه تختی تو. ز تاج تو رخشنده گشته جهان، به خدمتگری پیشگاهت شهان. چو بنویشت بسپرد آن را به گنج، هراسان بودند در سرای سپنج. شهنشاه با رای و داد و خرد، بکوشد که با شرم گرد آورد. دلیری برزم اندرو زور دست، همان پاک دینی و یزدان پرست. به گیتی نگر کین هنرها کی راست، چو دیدی ستایش مرو را سزاست.
بجوی آنکه چون مشتری روشن است، جهان جوی با تیغ و با جوشن است. جهان بیستد از مردمی بت پرست، ز دیبای دین بر دل عظیم ببست. کنون لاجرم جود موجود گشت، چو شاه جهاندار محمود گشت. اگر بزم جوید همه گر نبرد، جهان بخش را این بود کار کرد. ابوالقاسم آن شاه پیروز و راد، زمانه به دیدار او شاد باد. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.